خب داشتم چی میگفتم؟ پری روز افته سهام، دیروز افته 2 برابری. امروز هم همین که بازار شروع شده بازم دوباره افت داشتیم. بله قربان. بابل قربان کار جمع شد. اگه از نوسانات ارزش سهام تا کیفیت تولیدات خودم چک کنم شماها چی کار میکنین؟ حقوق مفت میگیرین؟ ببخشید آقا، بهتون که گفته بودم فردا قراره اعتصاب بشه. 15 روز ناراحتن و هشدار اعتصابو داده بودن. اگه 2 ساعت کار تعطیل بشه یعنی 75% از تولیدات میخوابه قربان. تمام این اخبارم تو بازار میره، بین سهامدارا بحث پیش میاد. خفه شو. با احترام به شما قربان، کار با خفه شو پیش نمیره. این دفعه هم اگه دستمزدشون اضافه نکنیم باید با عواقبش روبرو بشیم. افراد انقدر عصبانی هن که این دفعه نمیتونید با پول بخریدشون قربان.